بعد اینجا ساعتم اینش بیاد تو دیگه سرم در ندارم در از اینا میگیم قشنگ انگشتر خیلی
باشه 90 تا پس کرد. گفت باید نداری شونه برای نگیریم هم شون قشنگ آره شونه مو مشكلة. لا لا نه خیلی حالا قبول داری؟ محصول یه کار بکار بکنم عطر نمیخواد قصد خرید عطر نداری بفرمایید خانم آقای محترم خیلی خوش اومدید بیار حالا ما سر جلو هستیم هر جا میری میگفته انگشتر رفتم بنزین گرفتم ولی انگشتر نگرفتم گفتم برم پیش خودش يلا يلا يلا
چه با دقت چه با دقت بیا جایم بریم